Right, we're online now. Yes. So the first lesson's about the basic teaching of the apostles and particularly the resurrection of Jesus. قبل از دعا موضوع درس اول رو بهتون بگم که یک چیز کلی، قواعد کلی درباره تعالیم و صحبت‌ها که خود مسیح در زمان زندگیش و حواریونش و شاگرداش انجام میدادن و بشارت روز قیامت و پادشاهی خدا. So we'll begin. There's no liquid back there, is there? Right. Move that back a little bit. Okay. So shall we start with prayer? There we go. Yes, we'll start with the prayer in a moment. We all ready? پس همه دعا میکنیم با هم، چشامون رو میبندیم، سکوت مطلق میکنیم، به درگاه خدا میریم و دعا میکنیم. Okay, let's start with a prayer. Father in heaven, پدر آسمانی ما، we thank you that we can meet in peace. از تو ممنونیم به خاطر اینکه میتونیم در صلح و آرامش جلسه ای داشته باشیم. Help us to think about the message of the apostles. کمک کن تا پیام واقعی رسولان تو رو امروز بفهمیم. Help us to understand your word. و کمک کن تا کلام تو رو بهتر درک کنیم. And help us to grow closer to you. و البته کمک کن تا به درگاه تو قریب و نزدیکتر بشیم. This prayer we ask in Jesus' name. این دعا رو در نام پرجلال عیسی میخوام. Amen. Right. So this is a slight change of plan. میگه که چون همه اکثرا جدیدن خیلی سریع یه درس دیگر رو به جای درس قبلی میذاره. So what I'm going to do instead of the planned study is one on the basic teaching that the apostles always started off with. چیزی که امروز میخوایم صحبت کنیم دربارش تعالیم و بشارت‌هایی بوده که بعد از مسیح حواریون و رسولانش میدادن در سده اول میلادی. So Jesus was born a little over 2000 years ago. همونجور که میدونید عیسی مسیح یه چیزی حدود 2000 سال پیش 2000 سال پیش به دنیا اومد. And about 30 years later he taught in what's now Israel, in Judea, in Galilee. همونطور که میدونید در سن 30 سالگی شروع کرد کار خودش رو در اسرائیل کنونی که اون زمان در واقع اورشلیم و یهودیه نام داشت. After he ascended to heaven, his work was carried on by people who had been with him while he was teaching. وقتی عیسی مسیح رو در 33 سالگیش به صلیب کشیدن و در روز سوم بلند شد، بعد از 50 روزم که به آسمان ها صعود کرد، تازه شروع کردن کارش رو ادامه دادن حواریونش و شاگردان نزدیکش. What they did is written down for us in the Acts of the Apostles, the book in the Bible. این کارها رو میتونیم در بخش سوم عهد جدید بخونیم. میدونید عهد جدید 4 بخش سوم بخش دومش روز میخوام اعمال رسولان. اعمال رسولان خیلی مهمه، کتاب مهمه. And they traveled all over the ancient world and they taught people. در واقع این اعمال رسولان آخر 100 سال خصوص است. در واقع این اعمال رسولان کارهایی که این حواریون شروع کردن انجام دادن، که شمالی که جنوبی که غربی که شرق رفتن و بشارت دادن. What they said is written down for us in the Acts of the Apostles, where there are several speeches that they gave. و یه سری از این سفرها یه سری صحبت‌ها داشتن داخلش، مردم جمع می‌شدن مثل الان که دکتر جان داره براتون صحبت میکنه. اون موقع اینا حرف می‌زدن برای مردم از اتفاقایی که افتاده و الان اینا رو نوشته شده داریم تو اعمال رسولان. And if you look at these speeches that the apostles made, they always follow the same pattern. ولی اگه دقت بکنیم به این تعالیم این حواریون و رسولان، می‌بینیم یه چیز واحد رو دنبال کردن و در واقع یک حرف جامع و کلی رو زدن. So there's something that happened that made a crowd gather that they were talking to. جاهای مختلفی رفتن، اتفاقای مختلفی افتاده، مردم مختلفی نشستن پای صحبتاشون. So the first bit of the speech is always about whatever it was that got the crowd together. ولی اول صحبتاشون هر چیزی که می‌خواستن هر جا شروع بکنن از این میگفتن که چی شده که الان دور هم جمع شدیم و چیه موضوعشون.
But then the rest of the speeches are always more or less the same. ولی دیگه بقیه این درسایی که میداده وقتی الان میخونیمشون یه حرفه، یه درسه، یه چیز واحد رو هر کدومشون یه جای مختلف گفته. And they are a picture of the basic teaching that the apostles always said wherever they went. و این ساختاریه که همه رسولا، همه حواریون هر جا رفتن داشتن. حالا نوع جمله شاید فرق میکرده ولی اصل تعالیم یکی بوده منظورش. And next week I'm hoping to look at a different one of these speeches in the Acts of the Apostles chapter 10, but today I want to look at the one in chapter 2. میگه امروز میخوایم درباره یکی از این ساختار تعالیم که در باب 2 اعمال رسولا رو نگاه کنیم. هفته دیگه هم به یک ساختار متفاوت نگاه میکنیم که باب 10 اعمال رسولان خواهد بود. So Acts chapter 2 is the first time that an apostle gave a speech about the gospel to anybody. میگه اولین باری که بعد از مرگ و رستاخیز عیسی مسیح حواریون درباره این قضیه بشارت دادن و شروع کردن موعظه کردن باب 2 اعمال رسولان صفحه 1416. And this is very soon after the resurrection of Jesus. دوباره هیچ که کتاب نداره؟ شعر کنید. محمد در بیار. آقا بیار اونجا یه دونه شعر کن. مرداد دادی؟ کوروش بیاری پس این فایده نداره. No one has books but they have to look at something. دو سه نفری بشید میگه. از کوروش هم کتاب شده بگی محمد بده. دو سه نفری یکی داشته باشید. فعلا تا 3 جلسه کلاس بیاد بهتون میگیم کتاب. اعمال رسولان باب 2. Which verses you want to look at? Well, we'll come to that in a moment. I'm just going to give a context. بده اون کتابم بده. اینو اون چند نفر که جلوی منن ببینن دیگه. الان یکی برات پیدا کنم. یکی میرسونه. کوروش انداز. این نداریم دیگه فعلا تا همه توی جدید واسه معمولا قدیمی ها همه دارن. از شد 1416 فعلا. آره رو موبایلشون نگاه کنم ولی خب کتاب مهمه. We all got Bibles out now, right? So this is a speech that Peter gave just after they had received gifts of the Holy Spirit. اینجا یه اتفاق خیلی مهم میفته. روزیه که عطایای روح القدس داده میشه، یعنی روز پنتیکاست که بعد از دریافت این عطایا پول سراسون میره بالای تپه و شروع میکنه حرف زدن برای مردم. Right. So they suddenly found that they could speak in languages that they hadn't known before. مثلا یکی از این عطایا این بود که یه نفر بلند میشد به همه زبان‌های مختلفی که اصلا نمیدونه صحبت میکرد. عربی و شرقی و غربی و عبری و یونانی و یارو تا حالا هیچ زبانی نمیدونست، فقط زبان مادریشو بلد بود، ولی یه دفعه به زبان‌های مختلف کاملا مسلط صحبت میکرد. And they went out into the streets and started talking to people in all these different languages. و اونی که اینجوری دریافت میکرد این عطا رو میرفت توی خیابون‌های اورشلیم، میرفت تو جای مختلف دیگه همه زبانی بلد بود و حرف میزد با مردم به زبان‌های مختلف. And the crowd gathered to see what was happening. خب مردم هم جالب بود براشون. و یکی اومده 7 تا زبون 10 تا زبون داره کامل صحبت میکنه. بریم ببینیم چیه داستان. And Peter talked to them about what was happening, about why they were talking in all these different languages. بعد مردم میپرسن چی شده، یکی داره هر کی به زبان‌های مختلف حرف میزنه، یه چیزای خاصی دارن میبینن عجیب که تا حالا ندیدن. میپرسن از پتروس آقا و پتروس جواب میده اینجا به مردم که چه اتفاقی براشون افتاده. And then he starts to tell them about the message of the gospel. و اینجاست که پتروس سعی میکنه پیام اصلی انجیل رو و کتاب رو بده به مردم. And that's where we're going to start. و اینجا جایی که ما میخوایم شروع بکنیم به خوندن. So we're in Amal Rasulan Baba 2 آیه 22. یکی بخونه لطفاً آیه 22 رو. ای قوم بخونم. بفهم. ای قوم اسرائیل این را بشنوید چنان که خود آگاهید
عیسی ناصری مردی بود که خدا با معجزات و عجایب و آیاتی که به دست او در میان شما ظاهر ساخت. بر حقانیتش گواهی داد. Right, and if you could read verse 23 as well, I used to شما say. 23 رو بخون که دوست داشتی. کی بود خون؟ بخون. آن مرد بنابر مشیت و پیشدانی خدا به شما تسلیم کرده شد و شما به دست بیدینان بر صلیبش کشیده کشتید. Right, so what's happened here, it tells us that Jesus had been taken, he had been crucified, and he had been killed. چیزی که تو این آیات داریم واضحه. میگه یکی بوده به نام عیسی مسیح که مرد خدا بوده، معجزات زیادی میکرده، شما دستگیرش کردید و کشتیدش. But that wasn't the end of the story, ولی این پایان داستان نبود. because if you read verse 24, اگر یکی آیه 24 رو بخونه میبینیم چه اتفاقی افتاده. ولی خدا او را از دردهای مرگ رهانیده برخیزانید، زیرا محال بود مرد بتواند او را در چنگال خود نگاه دارد. Right, so the first thing that Peter ever says about Jesus is that Jesus was killed and raised from the dead. پس اولین چیزی که در این ساختار بشارت و موعظه میبینیم چیه؟ اینی که عیسی بشارت داره میده پتروس و اول موعظه‌اش اینه که یکی بوده به نام عیسی مسیح، دستگیرش کردید، کشتینش، ولی مرگ نتونست او رو نگه داره و از مرگ بلند شد. Now, Peter doesn't expect them to believe it without any evidence. البته پتروس توقع نداشت اونایی که جمع شدن اونجا نگاه میکنن مثل شما خیلی زود باور کنن و قطعاً باید اسناد یا مدرکی ارائه میداد. So he gives them evidence of what he says. پس در مورد گفته‌هاش اثبات کرد با یه سری مدارکی که در دستش. And the first thing he does is to show that the resurrection of Jesus is something which fits in with previous scripture in the Old Testament. اولین چیزی که به عنوان سند ارائه داد این بود که این مرگ و رستاخیز عیسی مسیح چند هزار سال قبل و چند صد سال قبل پیشگویی شده در کتاب‌ها. But then in verse 32 و بعد در آیه 32 we have a very significant statement, if someone could read that. یکی دیگه بخونه لطفاً. خدا همین عیسی را برخیزانید و ما همگی شاهد بر آنیم. So the point is that the apostles were witnesses of the resurrection. نکته مهمی که در این آیه نهفته است اینه که این حواریون خودشون شاهد عینی این رستاخیز بودن، یعنی به چشم دیدن. They had been talking to Jesus. با عیسی صحبت کردن، بعد از که مرد و بلند شد دیدنش، لمسش کردن، باهاش صحبت کردن. What I've got here is a chart which shows the time periods. I suppose I'll point it that way first, and I'll point it this way afterwards. So Jesus was crucified on the day before the Passover. همونطور که میدونید عیسی مسیح قربانی شد در واقع یه روز قبل before or after The day before he was crucified. قبل no He was crucified the day before the Passover. Yeah, the day before the Passover he crucified. یک روز قبل از در واقع عید پسح قربانی شد عیسی مسیح. And he was raised from the dead the day after the Passover. و یه روز بعد از این عید پسح از مرگ بلند شد، یعنی روز سوم. And then according to Acts chapter 1 he taught the disciples for 40 days. و با توجه به مداری که در باب یک همین اعمال رسولان داریم، عیسی مسیح بعد از که بلند شد روز سوم 40 روز با مردم و 40 days. 40 روز با مردم و این حواریون. So and then they witnessed him ascend to heaven. و بعد از این میره با آسمون ها، بعد از این 40 روزی که با اینا صحبت میکنه. So they've been talking to him for 40 days after the resurrection. پس این مهمه چون الان یه ایامی رو در میاره که سوال توی مصاحبه نامه مافیس حتما 2-3 تا سوال توشه. پس اینکه عیسی مسیح چه روزی قربانی شد یه روز قبل عید پسح، یه روز بعد عید پسح با آسمون میره، 40 روز میمونه روی زمین، مردم میبیننش و بعدش
Yeah. So there's this end we've got the resurrection, اون and that's 40 days. اون 40 روزه. ببینید این 3 روز وسطی قربانی میشه، قبلی پسر، روز بعدیش بلند میشه از مرگ. این 40 روز چقدر دیگه میمونه اونجا؟ Yeah. آره. So Pentecost is 50 days after the یعنی Passover. به یونانی یعنی 5 و پنتا یعنی 50مین. واسه همین پنتیکاس هم یعنی 50مین روز بعد از این اتفاق و روز پنتیکاس. So it's 9 days before the disciples had been talking to Jesus. حالا این اتفاقی که افتاده یه 9 روز این وسط میمونه. آخرین باری که عیسی مسیح میبینه مردم و حواریونش رو تا وقتی که میره با آسمون. So we just got this little arrow there, 9 days, not very long. اون 9 روز اون یه تیکه آخره که علامت زده. And here we've got Peter who is saying, we are witnesses, we have seen Jesus alive. و این زمانی بودی که پتروس میگفته ما شاهد بودیم، ما به چشمون دیدیم اتفاقات. Now, those weren't the only witnesses. فقط این پتروس و حواریون البته تنها شاهدان نبودن بر این اتفاق. And there is a very convenient list for us in the first letter of Paul to Corinth, 1 Corinthians. اگه بریم به اول قرنتیان، پولس رسول داخل یه نامه بلند بالای همه کسایی که یا اکثر کسایی که اون روز اونجا بودن رو لیست کرده. Which chapter you mean brother؟ 1 Corinthians chapter 15 صفحه 1497 and باب 15 اول قرنتیان verse well, we'll read verses 3 and 4 in a moment, but just 1498 باب 15 آیه 3 و 4 اول قرنتیان. better say this was written about 25 years later. البته یادتون نره این نامه 25 سال بعد از اون اتفاق نوشته شده. This is written in the spring of 55 AD. در حدود سال 55 بعد از میلاد این نامه پولس به اول قرنتیان نوشته شده. And Jesus was raised in 30 AD, so it's 25 years later. پس همونجور که میدونیم عیسی مسیح هم در 38 بعد از میلاد بلند شد از مرگ و این 25 سال بعدش این نامه. So if we could read verses 3 and 4. یکی بخون آیه 3 و 4 رو دیگه همه مشارکت بکنید یه جوری توی این آیه خوندن. زیرا من آنچه را که می‌رسید چون مهمترین مطلب به شما سپردم، اینکه مسیح مطابق با کتب مقدس در راه گناهان ما مرد و اینکه دفن شد و اینکه مطابق با همین کتب در روز سوم از مردگان برخاست و اینکه خود را بر کیفا ظاهر کرد و سپس بر آن 12 تن. پس از آن یک بار بر بیش از 500 تن از برادران ظاهر شد که بسیاری از ایشان هنوز زنده‌اند، هرچند برخی پخته‌اند. مرسی. Gotten a long way there. So, first of all, verse 3, Paul is repeating something that the other apostles had told him. اولین آیه 3 و 4 بود که پولس هم همون حرفی زد که بقیه حواریون هم زدن توی باب 2 هم خوندیم. And he's talking about the death and the resurrection of Jesus. چیزی نبود به جز مرگ و رستاخیز عیسی مسیح که قبلا پتروس گفته بود که عیسی مسیح رو گرفتید، کشتید و در روز سوم بلند شد. And then from verses 5 to 8 there is this list of people who saw Jesus alive. از آیه 5 تا 8 لیست اون افرادی هستند که عیسی مسیح رو بعد از رستاخیزش زنده دیدن. And there are some interesting people in that list. یه سری آدم‌ها خیلی جالب میگه تو این لیست هستن. Now did we go on and read that list? I seem to She wrote until verse 7. verse 7. Right, well, that'll do for the moment. We'll You want 8 and 9 as no, well? no. We'll stick with that for the moment. We'll do verse 8 when we need to. Yes, I heard her read the 500 brethren at once, but So the important people here is James Well, 1. well, yeah, they're all sorts of important people. First thing for me is just how many there were. میگه اول اینکه ببینیم یه سری آدمای مهم که مسیح رو بعد از مرگش دیدن کی، اول ببینیم چند نفر بودن. So in verse 6 there's a time when Jesus is seen by more than 500
people at once. آیه 6 یکی از جایی که مسیح رو بیش از 500 نفر دیدن. اینجا میگه که یک بار بر بیش از 500 تن از برادران ظاهر شد. So that's a lot of people. پس این خیلی یکی دوتا نیست. Now, there's a little detail here that helps to confirm what's being said. ولی یه سری اطلاعات بیشتر داریم در ادامه آیه و آیات بعد. So the occasion is in Matthew chapter 28. Well, hang on. Let's just stick in 1 Corinthians first. همونجا شما بمونید چون سخت تا برید و برگردید. من رفتم. If we just read verse 6 again, we'll look at the detail. Sorry, in 1 Corinthians 15, we'll. یه بار دیگه آیه 6 همون اول قرنتیان رو بخونید باب 15 و یکی. آن یک بار بر بیش از 500 تن از برادران ظاهر شد که بسیاری از ایشان هنوز زنده اند هرچند برخی خفتند. So Paul is very concerned to say that most of these 500 people are still alive. اون آخر آیه مهمه، میگه که بسیاری از ایشان هنوز زنده اند. خب 25 سال بعد اتفاق افتاد. یارو هم اگه 20 سال 40 سالش بوده حالا 60 70 ساله بودن ولی زنده بودن دیگه اکثرشون. So in 25 years after the resurrection, when Paul was writing to Corinth, there was still a large number of these 500 who were alive. پس من زودتر گفتم دیگه منظورشو همون 500 نفری که اون روز بودن 25 سال بعدش اگر این نامه نوشته شده یارو اگه 30 سالش بوده 40 سالش بوده 50 سالش بوده باز 60 70 ساله بوده و هنوز پیرمرد پیرزن بودن زنده بودن. Now you have to say, why would Paul actually say that? بخواد بهتون بگه چرا این حرفو دقیقاً زد که گفته ببینید زندن به نظرتون. Well, there's only one reason for telling the Corinthians these people are still alive. He's saying you can go and ask them. تنها دلیلش این میتونه که این نامه که داره مینویسه به کلیسای قرنتوس یکی از اولین کلیسای مسیحیت میگه هنوز زندن، یعنی برو بپرس ازش اگر باور نداری دیگه هستش این هم جاشه فلانی اسمش فامیلش رو برو سوال کن ازش. Now it's actually quite a long way from Corinth to Jerusalem or to Galilee. How long was that? How far it's several hundred kilometers. یه البته راه نزدیکی نبوده 700 کیلومتر بوده از در واقع جلیل به قرنتوس. So it's unlikely that they would accidentally come across one of these 500 people. ولی قطعا یه نفر از این 500 تا اومده رد شده از اون شهر و چیزی چون قرار بوده برن همه جا بشارت بدن به این قضیه رو. So you can deduce that some of these 500 people were going round, traveling around the world, telling people what they'd seen. منظورش اینه این 500 نفری که اینو دیدن هر کدومشون بالاخره تو اون 20 سال 25 سال یه جای مسافرت کرده، یه تهران که حداقل رفته از خونهشون رفته اونجا اولین چیزی گفته راستی دیدید یکی رو دیدم به نام عیسی مسیح بلند شد و این به اون گفته اون به این گفته خود به خود همه با خبر شده. So some of them must have come to Corinth from time to time. منظورش اینه از این 500 نفر حداقل یه نفرش اومده قرنتوس رد شده و برای همه گفته که من به چشم دیدم این اتفاق. Now if we look at the occasion when it happened, that's in Matthew chapter 28. این قضیه رو میگه تو باب 28 متی میتونیم ببینیم صفحه 1298 verse. Well it's from verse 16 to verse 20. آیه این آخرش مأموریت بزرگ اینی که میگم آقا هر کی هر جا رفته روی این حساب و اینم سوال داخل مصاحبتون. آیه 19 سوال جواب مصاحبتون. باب آخر متی 1298. So you want all the verse to read? Yes please, yeah. یه نفر بخونه 16 تا آخرش اگر نه من میخونم 16 تا 20. آنگاه آن 11 شاگرد به جلیل بر کوهی که عیسی به ایشان فرموده بود رفتند. چون در آنجا عیسی را دیدند او را پرستش کردند اما بعضی شک کردند. آنگاه عیسی نزدیک آمد و به ایشان فرمود تمامی قدرت در آسمان و بر زمین به من سپرده شده است. پس بروید و همه قوم‌ها را شاگرد سازید و ایشان را به نام پدر، پسر و روح القدس تعمید دهید و به آنان تعلیم دهید که هر آنچه به شما فرمان داده‌ام به جا آورند. اینک من هر روز تا پایان این عصر با شما هستم. آمین. Right. So Matthew is telling the story of the disciples. So he only mentions the disciples
there, but there must have been others because some of them doubted. میگه پس این مأموریت بزرگ فقط برای متی نبوده اینجا، بلکه برای این 500 نفری هم که دیدنش بوده و خیلی دیگه. By this time, all the disciples had met Jesus. They touched him. They talked to him for quite a bit, so they all knew. بعد از رستاخیز مسیح 4-5 بار حواریونش میبیننش. یه بارش میگه بیا دست بزن ببین من دستام سوراخ نیست. یه بار بهش میگه گرسنه‌ام ماهی بهش میده. یه بار بهش میگه بیا با هم صحبت بکنیم، دست میدن هم دیگه رو بغل میکنن. But if you've got a large crowd of people all together, some of them wouldn't know Jesus very well. یه سری آدما بودن که با مسیح خیلی خوب نزدیک زندگی کردن. منظورش که باشون بلند شده، نشسته، خوابیده، زندگی کرده یا چند ماه یا چند سال حتی. And they're saying, is it really him? I don't know. Yeah. بعضی هم نه، کاملا حالا از نزدیک نمیشناختنش از این افراد. But what Jesus tells them to do is to go out to all the nations and ولی teach. اتفاقی که میفته تو باب 28 متی مهم بودنش اینه که میگه فرقی نمیکنه منو کامل میشناسی کم میشناسی یا الان تازه اومد انگلیس تو هاستلی، همه باید این مأموریت بزرگ رو انجام بدن. And we've just worked out from 1 Corinthians that that's exactly what they were doing. و اول قرنتیان ما دقیقا میبینیم دارن همون کارو میکنن تو سده اول اونایی که بودن و زنده بودن اون زمان. So it's very typical of the Bible. You get these little details that correspond from one bit to another. این در واقع یک اساس و قاعده بزرگ برای مسیحی است که مسئولیت باید داشته باشن نسبت به بشارت و کلام خدا. And it helps to confirm that what the Bible is telling us is an accurate picture. و این کاریه که در واقع اونا انجام میدادن و هر مسیحی باید انجام بده، نشون دادن تصویر واقعی کتابه. So we've got 2 unrelated accounts, one in Corinthians, one in Matthew. پس می‌بینیم 2 تا دیتیلز خاص داد بهتون، یکی در اول قرنتیان یکی تو متی. But they're both giving us this picture of many people who were travelling out all around the world telling people about what they'd seen of the resurrection. و هر دوی اینها همون مأموریت بزرگ رو انجام دادن تو این دعای مخ. یکی حواریون، یکی 500 نفر، یکی بقیه که برید و اعلام کنید، بشارت بدید پادشاهی خداوند. Anyway, let's go back to 1 Corinthians chapter 15. بریم باب 15 همون 15 قرنتیان verse. Well, we're still in this list. We're looking at chapter verse داریم همون 5. چیزا تعداد رو Verse می‌خونیم، 5. لیست رو داریم می‌بینیم. همون آیه 6. Just work through some of the people. Yeah, we'll just work through some of the people who are in the list. 1498 اول قرنتیان باب 15 همون لیست آیه 6 و 7 و 8 که خوند دوستمون. So with the 500, many of them wouldn't have known Jesus very well. این 500 نفر میگه که واقعیت اینه که همشون کامل نمیشناختن عیسی مسیح رو، یا فقط مثلا یکی دو بار چند بار از مثلا دیدنش از نزدیک ولی صمیمی باش نبودن یا فامیل نبودن. But the first one in the list is Cephas. Cephas. Where is it? Say Petrus in verse 5. Then he appeared to. You want to say yeah, Cephas. We have same. Yeah. Right. So the first one is Cephas. Cephas. Right. It's a word. It means sang. میگه کیفاس اصل این معنیه و معنی سنگ، صخره در واقع. Right. And that's an Aramaic word. و به زبان آرامیه. And in Greek the same word is Petros. و معنی همین صخره که به زبان آرامی در زبان یونانی میشه پتروس. So we're talking about Peter, the person who gave the speech in Acts of the Apostles. پس اینجا داره میگه و این که خود بر کیفاس ظاهر شد، یعنی به پتروس ظاهر شد. صخره همون معنای اصلی ریشه کلمه پتروسه که کیفاس میشه به آرامی. بعد از اون به 12 تن. So there's the same name in 2 different languages. That's the point. یه اسم میگه که این کیفاس همون معنی صخره است و معنی پتروس رو میده. Peter knew Jesus very well. پتروس خیلی نزدیک بود دیگه به عیسی مسیح، یکی از یاران مورد علاقهش بود و حوالی خیلی نزدیکش بود. He'd been one of
Jesus' closest disciples. یکی از همونش که گفتم نزدیکترین در واقع یکی از مثلا دست راست‌های مسیح بود تو مدت زندگیش. So he wouldn't mistake Jesus for someone else. دیگه اگر اون 500 نفر غریبه بودن، اینی که 3 سال با مسیح خورده و خوابیده و زندگی کرده، بعید بود بعد از رستاخیزش اشتباه تشخیص بده مسیح رو با یکی دیگه. Now in verse 5 it also talks about the 12. تو اون آیه 5 که خوندیم علاوه بر پتروس میگه و بر آن 12 تن، منظورش 12 حواریه. Now Jesus had 12 close disciples who traveled around with him. There were more than that, but there were 12 very close ones. یه چیز حدود 30-40 نفر بودن که مسافرت میکردن، زن بوده، یه سری مرد بودن با مسیح تو این مدت 3 سال زندگیش به جای مختلف که بشارت میده، ولی 12 حواری از همه بهش نزدیکتر بودن و هر جا بودن با هم بودن. And they formed a sort of group of 12 people, so they're called the 12, even though by this point one of them was dead. با اینکه اون زمان که اینو دارن می‌نویسن 25 سال بعد که میدونید یهودا خیانت کرده و خودش رو کشته و آویزون کرده و ولی با این وجود دیگه این 12 مونده رو زبون ها و تا به امروز میگن 12 تن. ما هم 12 تن علما البته داشتیم در ایران. In verse 7 he talks about James, Jacob. یه چیز خیلی مهم اینه که داخل آیه 7 این یعقوبه. یعقوب کی بوده؟ سوال دوباره تو مصاحبتون اومافیس. So Jacob was one of Jesus' brothers. برادر تنی عیسی مسیح بوده که چیکار کرده؟ حالا سوال بعدی بذار بگه بعد میگم. Again he would know Jesus very well. برادر تنی قطعا میتونه مسیح رو کامل بشناسه دیگه. شما داداشتون هرچی گیریم هم بکنی بالا پایین هم بپرید باز میگه داداش تابلو دیگه خودتی نکن، یعنی کامل میشناسی. But we know that during during the time Jesus was teaching, James didn't believe Jesus. بعد یکم سکوت کنیم بچه اگر میخواین نکات مهمو بهتون بگم برای زندگیتون مهمه، وگرنه چون تعداد بالای صدا به صدا نمیشه. خدمتتون عرض کنم که میدونید که یعقوب وقتی عیسی مسیح زنده بود بهش ایمان نیاورده بود، اصلا قبولش نداشت به هیچ وجه. بعد از مرگش بهش تازه ایمان میاره. So if you keep your finger in 1 Corinthians 15, but if you read in John chapter 7 and verse 5, Johanna Boba اینجا رو نگه دارید، یعنی منظورش اینه که گمش نکنید. Say again فارسی. Johanna Boba هفت ای 5. اینجایی که گفت دیگه John chapter 7 verse 5 صفحه 1389. ولی اون قبلی قرنتیانه رو نگه دارید، میخوایم بریم لیستر هم ببینیم. در مورد یعقوب بخوایم بخونیم که برادرش بوده و یکی از کتاب‌های که ما داریم میخونیم در دست باز مال همین برادر عیسی مسیحه و نوشته. So before Jesus was raised from the dead, James didn't believe what he was teaching. همونطور که گفتیم خسته نباشی برادر خودش. یعقوب برادر تنیش بود ولی هر چی تو این 3 سال درس میداد میگفت نه، قبول نداشت و باورش نمیکرد. But afterwards James became an important apostle. ولی بعد از رستاخیزش یکی از مهمترین رسولای سده اول شد که این خیلی زحمت‌ها کشید در قبال مسیحای نو ایمان. We find him in charge of the council of apostles in Jerusalem. می‌بینیم به عنوان یکی از مسئولین در واقع در کلیسای اولیه فعالیت می‌کنه در اورشلیم. And he writes one of the books in the New Testament. و همونجور که می‌دونیم یکی از کتاب‌های عهد جدید رو نوشته نامه یعقوب که نامه یعقوب در این تقریباً چیزای آخره. نامه آخر. And in 62 AD, just after the end of the Acts of the Apostles, he was killed. He was سال killed for his 62 بعد faith. از میلاد اینا رو میدونید که همه حواریون رو میکشن به جز یکی یعقوب رو هم میکشن. سال 82 بعد از میلاد. You don't want to mention about the another brother of Jesus. Well, we'll talk about the other brothers next week when we do an introducing Jesus. We'll talk about them in more detail. 82
82 برادر. یه برادر دیگه هم داره هفته دیگه. Yes, Jesus has 4 brothers, but we'll talk about that. عیسی مسیح که 2 تاشون خادمش میشن و رسولش میشن و نامه دارن تو عهد جدید. یکیشون یعقوب. We'll talk about the other brothers next week. هفته دیگه درباره برادر دوم که یهودا است صحبت. So the other person of note among all these witnesses is Paul himself. But we didn't read the verse 5. Oh, didn't read it. Right. Let me read it. Right, آیه 5 رو نخوندیم خودم میخونم. زیرا حتی برادرانش نیز به او ایمان نیاورده بودند. اینو میخواست بهتون میگه که برادران برای مسیح حتی بهش ایمان نیاورده بودند تا بعد از رستاخیزش. So James didn't believe him before, but after the resurrection, James did believe him. Why? Because he'd met Jesus alive. چرا بعد از مرگش با خب اولش گفتن آقا شاید دروغ داره میگه ولی بعدش چون زنده میبینه برادرش شد یه دفعه باورش میشه دیگه میگه پس اتفاق افتاده درست. And then the last one back in 1 Corinthians chapter 15. برگردیم دوباره به همون 15 اول قرنتیان صفحه 1498 که گفتم انگشتتون رو بذارید برمیگردیم. So if you read verses 8 and 9, which we didn't read before. آیه 8 و 9 رو یه نفر لطف کنه بخونه برامون. باب 15 اول قرنتیان آیه 8 و 9 1498. آخر از همه بر من نیز چون طفلی که غیر طبیعی زاده شده باشد ظاهر گردید. زیرا من در میان رسولان کمترینم و حتی شایسته نیستم رسول خوانده شوم. چرا که کلیسای خدا را آزار می‌رسانیدم. درباره کی حرف میزنه اینجا؟ نه دیگه. پولس. So Jesus didn't just appear to his friends. پس عیسی مسیح فقط به دوستا و حواریونش خودش رو نشون نداده. Paul had actually been so much against Jesus that he was actually persecuting the followers of همونجوری که Jesus. میدونین پولس اول اسمش چی بود آقا کوروش؟ شاول بوده یا سولوس، آدم خیلی پدر سوخته‌ای بوده و بیچاره کرده بود مسیحا رو، میزد و میکشت و شکنجه میداد و آویزون میکرد تا So he changed his name to Paul, yes. تا وقتی که اتفاق میفته و سولوس میشه پولس. And of course he's the one that writes 1 Corinthians. و این پولسی که از کسایی که خیلی 12 تا نامه داره و یکیشون این نامه اول 13 تا اسمه یکیش اول قرنتیانه. But the point about him was that Jesus met him much later than all the other apostles. ولی نکته که تو این آیه نهفته است اینه که این پولس رسول رو مسیح خیلی بعد از اون ملاقاتایی که با حواریونش داشته. That's why he says he's like somebody born at the wrong time. برای همین اینجا گفته که حتی شایسته نیستم رسول خواندشم چرا که کلیسا نه. مثل اینکه یکی میگه جای غیر طبیعی زاده شده باشد چون طفلی که غیر طبیعی زاده منظوری که متفاوت بوده با هم. But it changed him from someone who was persecuting the church to someone who was teaching the gospel. ولی این ملاقاتی که در واقع این ظهور عیسی به سولوس که بعد میشه پولس یه تغییر خیلی بزرگ ایجاد میکنه در سده اول میلادی. کسی که دشمن اصلی مسیحی‌ها بوده و خیلی اذیتشون میکنه به عنوان یه طرفدار و پرچمدار مسیحیت. So it's as though Khamenei becomes the chief of the Christians in Iran or something like that. شب که خامنه‌ای خوابیده یه خوابی ببینه مسیحی ببینه صبح بلند شه بگه آقا باید مسیحی بشید وگرنه علم می‌خوام بکنم اینم بشارت بده و اینجوری و تصور کنین همچین اتفاقی بیفته. البته عمرن نمیتونی حتی تصور کنید. It would make you ask why it had happened. It's difficult even to imagine. But it is that kind of منظورش این که این اتفاق همینجوری بوده. اون موقع پولس هم یه خامنه‌ای یه زمانی بوده برای خودش و یه دفعه یه اتفاق میفته لال میشه اینجوری میره اونور کور میشه عذر میخوام و حنایا رو میبینه و عوض میشه دیگه. خامنه‌ای هم یهو دیدی کور شد یا لال شد و فرداش یه زنه بوده اون بعداً زن خود درست. So it leaves you asking what happens, and Paul says, well, it's because I met Jesus. He was alive and I met him. پس اینجا پولس رسول دیگه اگه بهش میگن که آقا چرا تو اول شاول بودی سولوس بودی برای خود کسب و کار گنده فریسیان بودی چرا الان این کار میکنی؟ میگه خب چون من مسیح رو دیدم دیگه دلیل کافی داشته باش. Now that's not the only that's the human witnesses. That's not the only evidence though.
میگه ما داشتیم چی رو نگاه میکردیم اگه یادتون باشه؟ درباره شاهدا نگاه میکردیم و یه سری اسناد و مدارک داشتیم نگاه میکردیم در مورد این رستاخیز عیسی مسیح. پس هنوز ادامه بدیم. این فقط مدرک نبوده این شاهدای عینی، یه چیز دیگه هم هست. What we also have is an empty tomb. پس بنویسید دو دلیل اصلی که رستاخیز سال هم تو این مصاحبه هم تو اون مصاحبه. رستاخیز عیسی مسیح چی بوده؟ اولی شاهدان عینی که دیدیم، دومی قبر خالی، آرامگاه خالی. دو دلیل بزرگی که باید رستاخیز عیسی مسیح رو باور داشته باشیم چی؟ یکی شاهدان عینی که این پولس و حواریون و پتروس و یعقوب و ایکس و وای، یکی قبر یا آرامگاه خالی. So there are big descriptions of people finding the empty tomb. میگه که حالا من میگم فکر کنم تو فیلم ها خودتون دیدین دیگه چه اتفاقی میفته، میرن یا میرن قبر خالیه. But I'm going to talk about a couple of other minor references to it. میگه خب با وجود دیدن اون فیلم ها اطلاعات، میگه من میخوام حالا خودم از دیدگاه خودم بهتون چند آیه رو نشون بدم. So, for example, still in 1 Corinthians chapter 15 and verse 4. حالا که همونجا اول قرنتیان رو خوشتون اومده و میخونین، بریم به باب 4ش. chapter 4 and verse Chapter 15 and verse 4. same 15 ببخشید آیه 4 همون باب رو بخونید. Så Boba Punsta. So same chapter. Yeah, Boba Punsta Aicha ha. Yeah. 1498 همونجا بودیم. So it talks about Jesus being buried. اینجا داریم میبینیم اولش میگه چی؟ این که دفن شد، یعنی موردی که میمیره دیگه به هر روشی حالا خاکش میکنه. So if you bury someone, you have to bury them in a tomb. What else can you bury them اون in? زمان بالاخره فرق میکرد. یه سری جاها شاید به آویزون یا رو میکردن توی دیوار میمردی، بعضی ها مثل ما توی زمین میذاریم. اون زمان میذاشتنشون داخل یه قبری، یه مثلا حفره چیزی رو میبستنش. So it says he was buried and he was raised. It talks about people going into a tomb and coming out of a tomb. پس میبینیم میگه این که دفن شد و از مردگان برخاست، منظورش کردنش توی قبر دفنش کردن و بعد بلند شد از مرگ. If we go back to Acts chapter 2, اگه برگردیم به همون باب اعمال رسولان، باب 2 اعمال رسولان صفحه 1416 and verse 29. آیه 29ش یکی از دوستان بخونه لطفا. آره. ای برادران، می توانم با اطمینان به شما بگویم که داوود پاتریارک وفات یافت و دفن شد و مقبره‌اش نیز تا به امروز نزد ما باقی است. بله سیرم بخون. اما او نبی بود و می‌دانست خدا برایش سوگند خورده است که کسی را از ثمره صلب او بر تخت سلطنت وی خواهد نشانید. این داوود همون داوود پادشاهه. Is the King David. That's right, yes. He had died 1,000 years earlier. پاتریارک به معنای نیای بزرگه و این موقعی که این نوشته شده خب چند صد سال قبل بوده دیگه داوود پادشاه زندگی کرده و خاکش کردن. He was buried in Jerusalem and his tomb will be a famous sight. People would go and see it. این لایک خمینی. الان خمینی چجوری آرامگاه داره، خیلی دوستش داریم و دوستش دارن. اون موقع هم داوود بهترین خیلی مهمتر از این البته. Of course it's not good for prepared. اون پایین تو پاورقی نگاه کنی نوشته. خدمتتون عرض کنم که میگه خیلی مهم بوده دیگه. داوود پادشاه آدم خیلی دوست داشتنی بوده، بهترین پادشاه اورشلیم بوده، قبری براش درست کردن، آرامگاه درست کردن. So people could go and visit the tomb of David in, I know, half an hour. They walk to the right bit of Jerusalem and there it was. مثل الان که 2.5 میلیون 3 میلیون میرن اربعین کربلا، اون موقع همه این مردم دور و بر واقعا قول ایمان داره میمدن و قبر پادشاه داوود رو زیارت میکردن از جای مختلف. And Peter here is inviting them to compare that with the tomb of Jesus. و اینجا پتروس به عنوان دلیل دوم حقانیت سخنانش میگه که
مقایسه میکنه با قبر داوود، میگه خب این قبر داوود برید ببینید که هستش هنوز. So that also was in Jerusalem. They could also visit that in half an hour or so. چون نیم ساعت بیشتر فاصله نبوده دیگه، اونجایی که داشته صحبت میکرده پتروس با اون ور اورشلیم که آرامگاه داوود بوده. منظورش let me say just explain what's going on here. منظورش این که آقا مثلا یارو مرده، قبول نداری برو نقشه قبر کن، استخوناشو که پیدا میکنی هست. ولی برای این مثال میزنه، میگه که اون داوود پادشاه که این همه مرد خوبی بود قبرش هست و میتونید برید نیم ساعت راه برید ببینید هنوز هستش اونجا، باقی موندهش البته استخوناش. So Jerusalem was a small town by our standards. اون زمان اورشلیم شهر خیلی بزرگی نبوده و یه شهر کوچیک بوده. سوالا رو آخر سر بپرسید جواب میدیم. And if any of you come from a small town, you'll know that as soon as something happens, everybody knows about it. تو شهر کوچیک اتفاقی که میفته یک کلاغ شرکلا زود میشه و حرف زود میرسه. این به اون میگه، اون به اون میگه، زود میپیچه. منظورش اینه. So there'd probably been a whole stream of people down to look at the tomb in Jerusalem. و اون موقعی که داشته صحبت میکرده اینجا پتروس برای مردم تو اورشلیم، همونش که گفتم پتروس وقتی که پتروس داشته صحبت میکرده برای مردم اینجا داخل روز پنتیکاست، میگه آقا این قبر داوود اینجاست، قبول ندارید برید نیم ساعت اونورتر برید ببینید. Excuse me. So it's difficult to see how they would believe that Jesus has risen from the dead unless that tomb was empty. پس این آیه و آیات مشابه به ما میگه که هیچ کس نمیتونست باور کنه که عیسی مسیح در روز سوم رفته بلند شده از قبر مگر اینکه قبر خالی باشه. You can imagine a conversation between an apostle and some other person. The apostle says, Jesus is risen from the dead. The other person says, well, what's that body doing in the tomb then? مثلا فرض کنید که اونجا که داره الان پتروس رفته بالا و داره حرف میزنه، آی مردم جمع شین، عیسی مسیح از مرگ بلند شده، آی مردم بلند شین، از قبر خالیه. یکی بگه وایسا برم اونجا نگاه کنم، فضول زیاده دیگه. بگه پس این چیه؟ این که جنازه افتاده داخل شده، دروغ میگی، بیا پایین. But that didn't happen. Instead, just on the day of Pentecost, 2,000 people decided to become Christians. ولی هیچ کس همچین کاری نتونست کنه چون قبر خالی بود. اگر اونقدر دشمن فریسی و بد و صدوقی و فلان اونجا بوده که بخواست از خلاف اینو ثابت کنه. ولی این اتفاق نه تنها نمیفته بلکه باعث میشه بیش از 2,000 نفر همون روز ایمان بیارن. توی آیه داریم 2 or 3,000. Is it on that day? It's 3,000, is it? Let's just check. Yes, 3,000. Beg your pardon. Yes, 3,000 on that day. But soon after, it's more and more. There's 5,000 in the couple of chapters later. توی باب بعدیش 5,000 نفر تو روزهای بعدی ایمان میارن. منظورش همون قبر خالیه که دلیل بزرگی بوده. And the Christianity spread from Jerusalem. و در واقع شروع این حرکت مسیحیت باید بگین از کجا شروع شده؟ از اورشلیم. So it came from where the evidence was. خب این چیز طبیعیه، شروع مسیحیت از جای شروع شده که مدرک سند اونجا بوده، یعنی همون قبر خالی عیسی مسیح. And there's one other strange reference to the empty tomb in Matthew 28. توی باب آخر متی یه دونه مدرک دیگه است. این قبر خالی امروز هم هست، میتونید برید ببینینش اگر با تور اسرائیل گردی بتونید برید. صفحه 1298 باب 28 متی And it's verses 11 to 15. آیه 11 تا 15 رو یکی محبت کنه بخونه. هنگامی که زنان در راه بودند، عده‌ای از نگهبانان به شهر رفته همه وقایع را به سران کاهنان گزارش دادند. آنها نیز پس از دیدار و مشورت با مشایخ به سربازان پول زیادی داده گفتند بگویید شاگردان او شبانه آمدند و هنگامی که ما در خواب بودیم جسد او را دزدیدند و اگر این خبر به گوش والی برسد ما خود او را راضی خواهیم کرد تا برای شما مشکلی ایجاد نشود. پس آنها پول را گرفتند و طبق آنچه به آنها گفته شده بود عمل کردند و این داستان تا به امروز در میان یهودیان شایع است. Right now, maybe changed a little bit, but it certainly did for a long time. So in verse 15 would be the easiest verse of the whole of the gospel for anyone to check up on.
این آیه 15 داستان کتاب امروز هم هنوز این شایعه ادامه داره و اتفاق حقیقتیه که افتاده. میگه پس اونا پول گرفتن همون نگهبانا رو، میگه که بگن آقا عیسی مسیح در کار نبوده. هنوز هم امروز یهودی‌ها بر این باورن. So they'd have to ask, are the Jews saying that the body of Jesus was stolen? میبینیم دیگه اونجا شروع میگن چیکار کنیم، آبروریزی شدیم، راست گفت که از مرگ بلند شد یهودی‌ها، چه خاک تو سرمون کنیم؟ بگیم دزدیدن. That's easy to check. All you do is you find a Jewish person, a knowledgeable Jewish person, and ask them. میگه ولی خب این حرف حرفی بوده که همینجوری پیچیده و اگر از یه مرد واقعا دانای یهودی بپرسی جوابت نمیده. And so you can check that one up fairly well. So everyone knows that's what the Jews were saying at the time. میگه همه خود یهودی هم امروز قبول کردن که این بهانه‌ای بوده اون زمان برای مخالفت با شروع حرکت مسیحیت. دیگه هیچی پیدا نکنن، چی بگیم چی نگیم، بگیم آقا چند نفر اومدن جنازه رو شبونه دزدیدن. And in fact we have two documents from about 100 years later which confirm that that's what they were saying. و 200-300 سال بعد هم همین اتفاق بیشتر شعبه میگیره و این یهودی این فتنه رو درست میکنن و خودشون هم بعد بهش اعتراف میکنن. So there's a writing by a chap called Celsus, and there's the dialogue with Trypho the Jew, the two documents that talk about کتابی this. هست میگه اونجا هست چون کتاب مقدس نه 200-300 سال بعد این واقعیت رو افشا میکنن خودش. Now the thing is, there's no point in saying the disciples stole the body if the tomb had the body of Jesus in it. میگه پس اون موقع این اتفاق افتاده اگر جنازه اونجا بود چطور میتونن بگن جنازه رو دزدیده؟ چون اگر گفتن دزدیده میگن خب پس بیا نشون اون بده بریم وا کنیم ببینیم نیست، در حالی که جنازه بوده 2 روز اونجا بوده دیگه، اون جنازه روز سوم بلند میشه. So the fact they were saying that means the tomb was definitely empty. Yesterday someone asked a question I think was important for interview, that where been the Jesus during these 2 days? What, when he was in tomb or in heaven or he was in the tomb? yeah. In the tomb actually. یه سال دیروز من موندم، دیروز شنیدم جمعه مصاحبه داشته یکی توی بیبنگام بهش گفتن که عیسی مسیح تو اون 2-3 روز کجا بوده، 2 روزی که مرده. اشتباه هم جواب داده، گفته تو آسمون هست، ولی خب تو قبر بوده دیگه توی اون 2 روز. Yes. So make a note of that question for my frequently asked questions. Yeah, in interview they asked that where been the Jesus in these 2 days. قبر بوده دیگه، جنازه بوده روز سوم قول معروف، چون که از اشعیا و ارمیا و بقیه پیشگویا میگن در روز سیوم بلند میشه و از قبل اینو بشارت دادن در واقع. Right. So it's a bit like when a child goes to school, the teacher says, "Where's your homework?" and the child says, "Well, the dog ate it." این میمونه این بهانه که مثلا بری سر کلاس ما به قول معروف ابتدایی بگی که مشق چی شد آقا، تکلیف قرار بود بیاره، میگه سگ خورد، سگ همسایه خورده، سگمون خورد. خنده داره به قول معروف. You might not believe the dog ate it, but you can certainly believe there's no homework. میگه معلم دیگه خیلی هم ساده باشه بچه‌ها سکوت بکنن که میفهمه که سگ کاغذ نمیخوره مگه بوزه، ولی میفهمه که ننوشتی تکلیفتو و داری میپیچونی بهانه میاری. And it's the same thing here. It's an unlikely story that the disciples stole the body. و این داستانی هم که گفتن که آقا حواریون جنازه رو دزدیدن مثل مایه همین مشق شب خوردن آقا سگه است که خنده داره میخواد بگه. But it certainly would confirm that there's an empty tomb. چرا که همه چی مشخصه که دیگه روز سوم قبر خالیه و هیچی توی قبر نیست و بعد مسیح رو بقیه میبینن در واقع. I mean, to steal the body, they would have to open the tomb. They'd have to move a stone that weighed perhaps 2 or 3 tons. میگه اون زمان هنوز هم today also the people can see that because still in Jerusalem. Well, yes. It's difficult. امروز هم اگه سرچ بکنید بعداً پیش خودتون میبینید یه چیزی اندازه این
و یه سنگ خیلی گنده است که حداقل 10-15 نفر یا چه میدونم خیلی تنومند باید باشن تا بتونن این سنگ رو بردارن، جنازه رو بدوزن، بعد دوباره بیان بذارن. And also Even if the guards were asleep, moving a piece of stone that size would wake them up. و اونجا نگهبان نوشته گذاشتن دیگه، گزارش نگهبانان دیگه، تو فیلم ها هم دیدین 2 تا 3 تا نگهبان بیشتر حتی میذارن، میگن اینجا وایسید حواستون باشه کسی نیاد جنازه رو ببره. میگه حتی اگر جنازه خواب نگهبانا خواب بودن، اون چند تا 4 تا نگهبان و اینا خواستن بیان بدوزن، این سنگ گنده رو 4-5 نفری 10 نفری بخوان جابجا کنن دیگه، یه صدایی که میشنون بلندشن نگهبانا دیگه. این حداقل اتفاقه که حالا خواب بودن 4-5 تا 6 تا نگهبان با هم، اونا اومدن جنازه رو بدوزن، این سنگ گنده به اندازه این اتاق رو بخوای جابجا بدی، اون بغلت خوابیده بیدار میشه قطعا دیگه نگهبان. من میفهمم. A large proportion of the disciples were put to death because of their beliefs, and they died without saying it didn't really happen. و این متاسفانه اتفاقیه که میفته، بعدها هم خیلی از ایماندارا رو میکشن به خاطر این باورشون و ایمانشون. Now, if they'd stolen the body, they'd be unlikely to then say, and I'm going to die rather than change my mind about it. حواریون همونجور که بهتون گفتم اینم سواله، بعدا درباره‌اش صحبت میکنیم. همه رو میکشن، فقط یکیشون میمونه و هر کی هم خیلی بد، یکی رو آویزون دار میزنن، یکی میسوزونن، یکی میدن شیلا میخوره. میگه اگر اینا خودشون اومده باشن دزدیده باشن این جنازه رو، دیوانه نیستن که به خاطرش تا ته سر اعتقاداتشون بمونن و کشته بشن دیگه. خودشونو که نمیتونن گول بزنن، میگه آقا من جنازه رو دزدیدم، این دروغو به مردم میدن، جونمو دیگه ندم، ولش کن. ولی همشون به خاطر اعتقادشون کشته شدن، پس به خودشون دیگه نمیتونن دروغ بگن. And if they'd stolen the body, Jesus wouldn't have met all these other people, some of whom were not disciples at the time. و اگر هم قرار بود این کار رو بکنن و جنازه رو بدزدن که دیگه بعدش مسیح بلند نمیشد از مرگ و بعد ظهور پیدا نمیکرد به بقیه و حتی خودمون حواریون و بقیه صحبت بکنه باشون. So the stolen body theory just doesn't work. The only thing that does work is the resurrection of Jesus. پس میبینیم هیچ چیزی در مورد این ادعای گزاف یهودیای زمان درست نیست، سر جاش نیست. چرا که هم نگهبان داشتن اونجا، هم سنگ گنده بود اگه تکون میدادن میدیدن، همین که بعد مسیح اومده و ظهور پیدا کرده به خیلی از. So we have a risen Jesus, and what the New Testament goes on to say is why that's important. و این چیزیه که عهد جدید به ما میگه، جای عهد جدید داره به ما میگه که مهمترین قضیه در مورد عیسی مسیح همین مرگ و رستاخیزشه. So if we go back to Acts chapter 2 yet again, دوباره بریم باب 2 اعمال رسولان 14-17. so it's باب 2 آیه 36. قطعا بعد 14-18 آیه 36 یکی بخونه. پسر قوم اسرائیل پس قوم اسرائیل جملگی به یقین بدانند که خدا این عیسی را که شما بر صلیب کشیدید خداوند و مسیح ساخته است. بچه‌ها متاسفانه عهد جدید 8 غلط ترجمه داره. ما داریم سعی میکنیم کتاب جدید رو و ماهای آینده به امید خدا اصلاح بکنیم. یکی از این 8 غلط واژه خداونده که به معنای سرور هست و توی عهد جدید اشتباه ترجمه شده، یعنی ریشه. What is the root of خداوند here in Greece? Well, in English it would be Lord. تو انگلیسی میشه Lord یعنی سرور، آقا. In Greek, which is much more important, that's the language the New Testament was written in, it would be Kyrios. مهمتر اینه که این کتاب به چه زبانی نوشته شده عهد جدید؟ سوال دیگه یونانیه. کیریوس واژه یونانیشه، یعنی اصل کلمشه که به معنای and what it does mean. And that comes out as Savaran or as Aga perhaps. بزرگ من، آقای من، سرور من. این معنای واقعی ریشه کلمه در زبان یونانی، زبانی که این کتاب نوشته شده دیگه. و متاسفانه انگلیسیش درست ترجمه شده، فارسیش گفتم 8 غلط، بعدا یکی بهتون میگم. یکیش My Farsi dictionary has it as Aga actually. میگه من مثلا دارم توی ترجمه فارسی قدیمی نوشته آگاه، باز اونم غلطه به نظر من، همون سرورم خواسته. Savaran will do quite nicely. خداوند باید بگید سرورم. تو عهد جدید. So you find that Khodavan and Savaran are mixed up completely in most Farsi translations of the Yeah, I said already.
sometimes you get either way, you know. همه نه 80% اتفاقاش این کلاماش همشون رو بهتون میگم که کدومشون خداونده کدومشون سر، ولی 80% این خداوندها در عهد جدید میشه سرور. پس تو بعضی آیه هاش یعنی نه 2 کلمه اصلی داره توی کتابی که فرض کن یونانی داریم میخونیم، یه جاش سرورمه یه جاش خداونده، ولی ترجمه فارسی همه رو نوشته خداوند. متوجه شدید؟ یه دونه ترجمه کرده به جای که 2 ترجمه کنه، یه جا باید سرور باشه یه جا خداوند. این هر چی که بوده نوشته خداوند و بهتون میگیم کجاش غلطه. دقیق 80%ش غلطه. But the thing is that the fact that Jesus is raised from the dead shows how important he is. میگم از مهمترین چیزی که درباره عیسی مسیح با هم دیدیم این بلند شدن از مرگه. So God has made him, it says he's made him Lord, he's made him an important person, he's also made him Masih. و اینجا میبینیم اینجا میگه خداوند به خاطر این اتفاق او را مسیح ساخته است. And that's a very important idea in the Bible. و این یه چیزی که خیلی تکرار شده دیگه، همه جا میگن عیسی مسیح عیسی مسیح و نکته مهمیه. So we'll look at that word again in a moment, but just before that let's go to Romian باب 1. بریم رومیان و باب 1 رو ببینیم. باب چیز بعدیه، کتاب بعدیه. باب 1 رومیان 1460 آیه 1 تا 4. و این 1 تا 4 رو یه نفر دیگه بخونه لطفاً که صدای قشنگ او را هم بشنویم. بله 1460 باب 1 تا 4. اینجا هم باز خداوند غلطه و میشه سرورمون عیسی مسیح. 1 تا 4. از خلص خادم مسیح عیسی که به رسالت فراخوانده شده و به انجیل خدا وقف گردیده است، همان انجیل که خدا از پیش به واسطه پیامبران خود وعده‌اش را در کتاب مقدس داده و درباره پسر اوست که چون انسانی خاکی از صلب داوود به دنیا آمد و با رستاخیز از میان مردگان به سبب روح قدوسیت به مقام پسر قدرتمند خدا منصوب شد، یعنی خداوند ما عیسی مسیح. It should be Savaran rather than Khudavand again. But the point is that by raising Jesus from the dead, he's declared he is the Messiah, Masih. He's declared that he is the Son of God. ولی نکته خیلی مهم اگه دوستان سکوت کنن تو این آیات اینه که عیسی مسیح با رستاخیزش از میان مردگان پسر قدرتمند خدا خطاب میگیره و مسیحه. در واقع ما عیسی مسیحه. Again, we'll show you what that means next week. هفته دیگه درباره این معنی این که از عهد عتیق چه پیشگویی شده در مورد این عیسی مسیح و معنی عیسی چیه، معنی مسیح چیه، ریشه کلمه‌هاشون چیه، که بازم اونم سوالاست واسه مصاحبتون صحبت می‌کنم. But we'll have one little look at this word Masih. So if we go to Mazamir. ولی یه جا رو میگه ببینیم حالا در مورد این قضیه. ویش chapter 2 صفحه 670 674 باب 2 مزامیر 672 73 Psalm 2 verses 1 to 3. آیه 1 تا 3 باب 2 مزامیر صفحه 673 آیه 1 تا 4. بله. از چه سبب قوم‌ها می‌شورند و ملت‌ها به عبث تدبیر می‌کنند؟ پادشاهان زمین به صف می‌شوند و فرمانروایان به مشورت می‌نشینند بر ضد خداوند و بر ضد مسیح، او که بیایید بندهایشان را بگسلیم و زنجیرهایشان را از خود بیفکنیم. So what we have here is, well, we got the Lord God, Khudavand. در عهد عتیق خداوند درست ترجمه شده چون که
به زبان عبری بوده و عبریشو درست ترجمه کردن. اونجا که داره میگه بر ضد خداوند و بر ضد مسیح او. That's right. And the point is that they're now in opposition to the kings of the earth. ولی نکته مهمی که هست، حالا اینا رو داره در واقع نشون میده که چه شخصیتی دارن و چه درجه‌ای داره این مسیح و خداوند که خیلی والا. And this is because God has set up his Masih to rule the world, verse 6. آیه 6 هم سوال هم مصاحبه اومافیس هم مصاحبه غسل تمیتیست کوشنالس. پادشاهی خدا کجا میاد؟ این سواله. یکی بخونه. چرا شما نمیخونید همتون اونجا نشستین؟ به هر حال کتاب خوندن هم مشارکت معنوی داره، هم فردا اگر پرسیدن چه فعالیتی تو کلیسا داریم حداقل میگیم روحانی کردن. و قبلا تا ماه پیش که من می اومدم دعوا بود سر خوندن. حالا شما همه جدید خبر ندارید. هیچکی نمیدونه. نگم ها. آره آیه 6. من پادشاهی خود را نصب کردم بر کوه مقدسم سیهون و حال من حکم را باز میگویم. خداوند من را گفته است تو پسر من هستی، امروز من تو را مولود ساختم. So God has set up Masih as king to rule the world. پس خدا مسیح رو برای پادشاهی به جهان فرستاد در واقع. That hasn't happened yet and we don't know when it will happen. البته این پادشاهی هنوز اتفاق نیفتاده و هیچ کس هم نمیدونه کی اتفاق میفته. But it's a promise that one day it will happen. ولی این بزرگترین وعده خداوند و مهمترین امید ما مسیحیان. So who is this Messiah, this Masih? Verse 7. آیه 7 میبینیم دیگه این مسیح کیه؟ تو پسر من هستی داره میگه. The Son of God. That's right, yeah. We have in verse 7. Yes, as I just said, that's in verse 7. We read it. So you read that? Yeah. David. Yeah. So it's the son of David and he's the son of God. پس میبینیم اینجا در مزامیر و در بقیه کتاب‌های عهد عتیق وعده میاد که از نسل داوود کسی خواهد آمد که پسر خدای متعال خواهد شد. And the important point here is that he's ruling from somewhere on the earth. He has to come back. و نکته مهم اینه که قراره بیاد و یه پادشاهی رو بنیانگذاری بکنه از یه جایی. چرا داره میگه که روی زمینه و بر کوه مقدس صهیونه. And we have no idea when that's going to happen. ولی کی قراره اتفاق بیفته رو هیچ کس نمیدونه. It's the day of judgment. این روز داوریه، روز قیامت در واقع. But the promise is there, one day it will happen. ولی وعده میگن که به زودی خواهد شد و این اتفاق قطعاً خواهد افتاد. So I'm going to just summarize what we've said. خلاصه کنیم درسی که با هم صحبت کردیم و خسته نباشیم. بعد اگه سوالی بود در So the first point is that Jesus died and then was raised again from the dead by God. اولین چیزی که با هم امروز یاد گرفتیم اینه که عیسی مسیح کشته شد و در روز سیوم از مرگ بلند شد. And the second thing is that this confirms that Jesus is the Messiah, Masih, who will rule the world one day. دومین چیز مهم این بود که ما دیدیم که پیشگویی که در عهد عتیق شده بود که کسی خواهد آمد به عنوان مسیح موعود، همین عیسی مسیح بود که اتفاق می‌افته. And that means he's going to return to the earth, although we have no idea when that's going to happen. و این بدان معناست که روزی خواهد آمد عیسی مسیح برای پادشاهی و بنیانگذاری پادشاهی و داوری بر روی زمین، ولی ما دقیقاً نمیدونیم کی. And that's the basic message that the apostles were teaching throughout the New Testament period. و این دو خلاصه‌ای که بهتون گفتم در واقع خلاصه همه بشارت‌ها و تعالیم حواریون و رسولان سده اول میلادی بود. And two reasons for this resurrection, you said? The two reasons we gave, the two bits of evidence are one, the empty tomb, and two, the human witnesses.
و دو جواب سوالی که شما چطور ایمان دارید به این رستاخیز و چطور باور کردن مردم این رستاخیز رو، یکی شاهدان عینی بود، دومیش مقبره خالی. اصلا نباشه. Thank you. Shall we pray for close meeting? Yes. Is there food or? غذا آماده است. هم برای غذا دعا کنیم، پس هم برای بستن. بعد اگه سوالی داشت بیا بشین بعد از دعا بگیم خدا جون. Yeah, the food is about ready. So, you ready پس to? دعا بکنیم هم برای غذا هم برای بستن کلاس. بعد بچه‌ها سوالاشون اگه خواستن بپرسن. یه 2 دقیقه هم سکوت بکنید، 1 دقیقه هم سکوت بکنید. So, ready to pray? Father in heaven, سکوت میکنیم و با سکوت به درگاه خداوند میریم، به درگاه پدر آسمانیمون. we thank you that you reveal yourself to mankind. تا ازش ممنون باشیم به خاطر نمایان کردن یگانه فرزندش به بشریت. Help us to understand the message of your word. خداوند ازت میخوام تا به ما کمک کنی تا بلکه بتونیم بفهمیم کاملا پیامی رو که در کتاب و کلامت میخونیم. We thank you for the things you give us, خداوند از تو ممنونیم به خاطر هر آنچه که به ما عطا میکنی and especially we thank you for the food we're about to eat. و همچنین ممنونیم به خاطر این غذایی که برای ما الان مهیا کردی. Grant us strength and help us to use our strength to serve you. خداوندا به ما کمک کن تا بتونیم با قدرتی که از این غذا میگیریم در راه خدمت به تو خدمت کنیم و صرف کنیم. This prayer we ask in Jesus' name. همه دعا رو در نام مسیح میخوام. Amen. بگید بفرمایید سوال. So,